آقا اگر پدر شما ورزش خوب نبود تو باز هم اینقدر موفق میشدی؟ تو هر ماه یه سه تا وی میخوردم تو هر جمعه که بودم. هر ماه سه تا وی؟ آره دیگه. وی دو کیلویی دیگه. یعنی تو هیچ خلافه؟ نه نه دارم. اصلا دوره همی هم نمیرم. میخوام یه دونه مثل آقای آجروپان افتخار باشم از اون میام. اگه ازدواج کنی دیگه تعطیله رحمان اینا دیگه تعطیل. با امیر خاکیان آشنا بشید. امیر خاکیانو اسمیه که بعداً خیلی خواهید شنید. ایشالله البته با سلامتی. حالت چطور امیر؟ ممنونم، مرسی. یه ذره بیشتر از خودت بگو. راجع به سنم. سنت، خانواده، کجا هستی، چی کار میکنی؟ من اصالتاً بچه تبریزم. 22 سالم شد که میدونین من. شغل پدری هم که آزاد دیگه. آزاد یعنی چی؟ نه فرش. آخه خانواده ضعیفی هستن. اوضاع خوبه نه؟ خدا رو شکر. خودت هم مغازه وای میسی؟ نه زیاد. علاقه هم بیشتر باشگاه ورزش. از 7 سالگی دیگه مشغول فوتبال اینا بودم. حالا بعد 16 توی بدنسازی. بابات نمیگه بیا پسر این فرشا رو جابجا کن، سنگینه فلانه. نه. نشده تا حالا؟ نه. یعنی بابات نمیگه پسر چه کاریه بی پیش خودم کار کن. مثلا خانواده ها میگن دیگه هیچ کس دوست نداره پرورش. میگن همش پروتئین میخوری، ای وی میخوری، چی یعنی چی آقای چی، ولی عشق دیگه. یعنی چند نفر تو خانواده؟ ما کلا 6 نفر. 6 نفر. چند تا خواهر چند تا برادر؟ دو خواهر دو برادر. دو برادر. کسی رو بدنساز تا حالا نداشتی تو خانواده؟ نه. خاندان؟ نه. هیچ. همه تو کار فرش؟ آره. چی شد؟ چه اتفاقه؟ بعد تو 21 سالی این همه عضله رو از کجا آوردی؟ تو فوتبال وزنه میزدیم. مثلا 15-16 سال. تو فوتبال وزنه زدیم. زدیم ولی یه آسیب کوچولو دیدم، مینیکس پا داشتم. خب بعد اون اومدم دیگه به سمت بدنسازی. موندم بیرون اینا. دیگه باز نکردم. تو چند سالگی اومدی بدنسازی؟ تو 16 سال، تو سال 93 شروع کردم. چند کیلو بودی؟ فکر کنم 52 اینا بودم. 52 کیلو؟ آره 50. قد چنده؟ 169. الان چند کیلویی؟ الان 100 101. دو برابر شدیم. آره دو برابر. یعنی هر سال یه دونه فرش هم بخوری بازم 10 کیلو نمیشه. چند سالگی رفتی باشگاه بدنسازی گفتی؟ فکر کنم 16 یا 15 اینا بود. 16. چه اتفاقی افتاد رفتی؟ الان میدونم اونو دیدی، اون اتفاق افتاد، بعدش چی شد؟ رفیقایی داشتم همین پاور کار میکردم، مسابقه میدادم. منم علاقمند شدم دیگه، رفتم. منم سال 95 قهرمانی کشور داشتم تو پرسینه. پس تو هم با پاور شروع کردی؟ آره پاور شروع کردم. آسیب دیدگی چی میشد با؟ طول زمان درست شدم خدا رو شکر. آره پا هم میزن، اسکات هم میزن، درست هم شده. پاور مثلا توی لیفت چقدر میکشیدی؟ اون موقع یا حالا؟ اون موقع سنم کم بود، به اتب مثلا 140-150 بود. پدرت، مادرت نگفتن بابا چه کاریه؟ آره خیلی میگم، الان هم که هنوز هم میگه. آره هنوز هم میگه. نفرین هم میکنه؟ ببین دیدی که خبرهای بدی اومده، میگن پدر مادره الان خطرناک شده. میبرن ها؟ میبرن. هنوزم یعنی بابا ناراحته؟ آره بابا ناراحته. میگن هی به خودت آسیب میزنی. دوست ندارن دیگه. هم اکثر ایرانی تو ایران دوست ندارن پرورشنده ما. آره یه جور نگاه میکنن که مثلا وی میخوری فکر میکنن داری مواد مخدر مثلا. آره دید خب قدیه که خیلی بدتر آره. بود. الان بهتر شده نسبتا. امیر خاکم من نمیتونم قبول کنم ازت که توی 4-5 سال این همه عضله رو به دست آوردی. 4-5 سال خیلی سن تو دستکاری کردی؟ نه بابا خیلی ترش. حالا از سال 93 یه روز هم نشده که مثلا استراحت کنم. هر روز وزن زدم، هر روز تمرین کردم، رژیم گرفتم. بابا همه کارا رو دارم میکنم. صبح از ساعت 5 رژیم هم تا پس چرا این شکلی نمیشن؟ خب یکم هم ژنتیک استعدادم یکم هم آره دیگه. آقای اجلدی شما قبول میکنی ازش؟ تو 5 سال این بدن؟ بله ژنتیک قبول کردم. یه چراغ روشن شما داری.
روز اولی که رفتی باشگاه 52 52 بعد مثلا 6 ماه چند کیلو شدی؟ 6 ماه نه یه دو ماه بعدش شدم فکر کنم 65 کیلو 10 کیلو آره 10 کیلو بود. بعد از اینایی بوده که اینجا هم که میدونید سیب زمینی تخم مرغ بسیار معروفه دیگه. بله. آره هر روز مشغول بودی. آره ولی وینه استرویدینا مصرف نکردم. وی و گین رو اینا بود. نه غذا رو میگم خیلی غذا میخوری؟ آره. اشتها زیاده؟ اشتها زیاد. مثلا روزی 1 کیلو سیب زمینی میخوری؟ وعده های کوچولو میخورم مثلا 10 وعده اینا میخورم ولی. الان غذا تو کامل خوردی؟ آره خورد. بعد وعده بعدیت که وعده بعدی دیگه اینجا مهمونی. اینجا مهمون. زشته. چه جواب خوبی ده. آره. خب میتونی مکمل بخوری. آره. آقا اگر پدر شما وضعش خوب نبود تو باز هم اینقدر موفق میشدی؟ آره تقدیر خداست خدا. آقا تقدیر خدا. اگر مثلا میگه پدر شما به جای فرش فروشی یه شغل دیگه ای داشت که حالا یه ذره لولش پایین‌تر تو باز هم موفق میشدی؟ نمیخواد به اینکه از جیب خودم خرج میکنم. نه من کلا اخلاقم یه جوری که یه چیزی رو بگیم تا تهش میده. تو توی مثلا 17-18 سالگی از کجا میآوردی میخوردی؟ آره دیگه از پدر دیگه. آره میگرفت میگرفت. آره مثلا بابا نبود میرفت یه فرش برای نشونی فروخته میخوردی. آره. بریم سراغ اول تهرانی. آره باش. تو قبل تهرانی هم تو توی کجا اوورال شده بودی؟ اردبیل بودم یه دونه هم تبریز بود. تبریز اوورال نشدم. تو آغاز مسابقاتت از 20 سالگی تقریبا شد؟ نه 17. 17. 17 تابستونش تابستون 97 95 بود فکر کنم. اونجا پلستینه کشوری اول شدم تبریز بود. خب بعد اون اومدم پروشنده. یعنی دو سال یه سال و نیم بعد تو مسابقه دادی بعضی وارد باشگاه شدی از 95 تا الان فکر کنم 22 تا طلا آوردم تو مسابقه هر روز مسابقه دادی. آقا من نمیفهمم 21 سالشه 22 سالشه چجوری 5 سال؟ آره دیگه آقا نمیخوای شما چی بگی ما این واسه چجوری 22 تا طلا؟ آره سه تا هم نقره و برنز هم داره. بابا پشت کار چیه تو 5 سال این همه مدال؟ کل نمیشه 28. یعنی آقا ورزش قهرمان تو یک سال بعد از یک سال که رفته باشگاه مسابقه داده. جنسش خوب بوده. آره نه واقعا میگم به خاطر همین شدی پدیده دیگه. من والا خود لطف خدا بود. من اگه مثلا پدرت هم عدل یا عموتو میدیدم یه ذره نگاه میکنم ژنتیک تو به کجا رفته که ماشاءالله اینقدر خوب شدی. خانواده قدشون بلنده یا کوتاه؟ داداشم بلنده نسبتا از مثلا 185 ایناست. من فوتبال بازی کردم از فوتبال کوتاه شد. آره دیگه من مثلا بخاطر فوتبال کوتاه شو فکر کنم. آره زیاد ورزش میکردم به خدا خیلی زیاد. توی مسابقات زنجان هم بودی درسته؟ نه اونجا نبودم یه جا دیگه هم بودی شما جوانان وایسادی طلا گرفتی؟ تهرانی بودم و اردبیل بودم و یه چند سال پیشم بیت و کلاسیک رفتم. آره بدون شهریار بود. آره یه بارم فکر کنم اونم شهریار بود ولی مکانش فرق بود. تهرانی اومدی هم جوانان هم بزرگسالان هم بزرگسالان طلا گرفتی. بله بعد خیلی جالبه که دوباره رفت کشوری کیش دوباره هم جوانان هم بزرگسالان هم بزرگسالان بازم طلا گرفت توی سنگین وزن. با تو تهرانی 100 کیلو شرکت کرد. 100 کیلو تو کشوری 95. آره ولی همون نفرات بودن ها اینجا شما میگه. آره آره خب میگم همه اینا جای سوال داره و قابل تحسین ها. من نمیگم که نه ولی خب 21 سال خیلی. سربازی چیکار کردی؟ من پدرم جانبازه گرفتیم اون. از پدر همه چی به تو رسیده. خدا از پدرها زیاد کنه. خدمت عرض کنم که همین سالی که گذشت 99 که مسابقه هم دادی چقدر خرج کردی؟ این 99 ما فکر کنم هولوش اینگه 100-150 شد. همین کیش گرفتیم 20 تومن خرج شد. خرج سفر. به غیر از خرج سفر چی چقدر 100 تومن هزینه شد؟ تو هر ماه یه سه تا وی می‌خوردم تو هر جمعه که بودم. هر ماه سه تا وی. آره دیگه. وی 2 کیلویی. 2 کیلویی دیگه. بله.
خب بهتر آمینه میخوردی این دارو باز هم پدر زحمت میکشی؟ نه اینو دیگه از اینجا خودم شاگرد آره دیگه شاگرد و باشگاه اینه درآمد خودم بودم باشگاه داری اینجا؟ نه ندارم فعلا فعلا ممکنه مغازه بابا رو بگه و خالی کن باشگاه بزنم؟ من کلا علاقم به ورزشه میخوام مثلا درآمدم از طریق ورزش باشه مثلا بیزنس اینا دیگه دوست ندارم خب خیلی تو الان کارت پنج خدمت داری؟ آره دارم پاسپورت هم دارم اینجوری که گفتی داری یه جوری گفتی یاد دارم همه شده یه ذره ترکی شد یخ دارم نه نه نری تیم ملی آقا بگن پاسپورت کو فعلا میارم دوباره بسوزونی نه دارم یک سال هم وقت داشته وقت الگوت کیه تو بدنسازی؟ تو داخل ایران یه خارج اصلا از شهرتون بگو بعد بریم ادامه از شهرم آقای تابانی و آقای رضا شاکرنژاد خوبه ژنتیکشون خوبه رضا شاکرنژاد آره آقای تابانی هم دوستانم آقای شاکرنژاد تبریزه؟ بله تبریز آقای شاکرنژاد خانوادگی ورزشکارن درسته؟ اونم فکر ورزشکار میدونم فکر کنم آقای رضا خودش ورزشکار خودشه خب یعنی به واسطه دیدن اینها شما ورزش شروع کردی؟ آره من اولین باشگاهم باشگاه آقای رضا بوده بعد عکسای مثلا بهروزینا رو دیوار بود؟ اون موقع تو الان هست ولی اون موقع نبود تو سال 95 اینا بود آقای تابانی فکر کنم 96 اوورال شدن که بعد از اون بیشتر دیده شد و بعد توی خارجی ها چی؟ خارجی ها فیل هیس ها بیشتر سال. فیل هیس تو همچنان دوست داری که سنگین وزن باشی؟ آره سنگین وزن خوبه یعنی توی اشاره به حرفه یا برسی با قدت و حالا چیزی که المانیک داری میخوای به 212 برسی یا اوپن؟ 212 راحت تره واسه من خوب ولی دوستان رقابت کنم با اوپن حتی خیلی تو هنوز جا داری خیلی جا داری نقطه ضعف بدنت به نظرت کجاست؟ از روات سینه فکر کنم فقط سینه؟ سینه بازو اینا سینه بازو؟ آره. چیمون دیگه؟ این دوتاست ساقت آره. خوبه؟ ساقم خوبه نسبت به حجمت؟ آره بالانس هم دیگه بالانسی مربیت که؟ مربی اول مربی آقای شاکرنژاد بودن آقای غلامرضا علیزاده بودن بعد آقای آرشام اسماعیل پور بودن که الان هم که آرشام اسماعیل پور هم نه هم سنش کمه مربیاش هم زیاده مدالهاش هم زیاده اینا و دوست داری که مربی بهتر بگیری یا اصلا خارجی بگیری بهتر منم مثل همه ورزشکارا دیگه اگه نیاز باشه باید بگیریم فکر نکردی هنوز فکر نکردم این 5-6 سال ورزش مستمر رو توی بدنسازی رو بخوای چکیدش رو به ما بگی چی میگی؟ چه چیزی باعث موفقیتت شده؟ رژیم و اراده و اینا اراده و اینا اراده خیلی مفید بود دست در خب این ورزش یه جوری که اراده میخواد بیشتر دور همین ندی همین مشروب و اینا دور باشی شما مشروب نمیخوری؟ نه اصلا نخوردم اصلا نخوردی؟ نه سیگار میکشم نه قلیون هم نمیکشی؟ نه اصلا الان تا الان هم نکشتم چی نکشتی؟ هیچ چی نکشتم یعنی تو هیچ خلاف نه نه دارم اصلا دوره هم میام نمیره هیچی به ازدواج هم فکر نمی کنی؟ نه آره هر چیز زنده ای؟ هدف هم فقط ورزشه میخوام یه دونه مثل آقای آجروپان افتخار باشم از میگم پس به مصر المپیا فکر میکنی؟ آره به قهرمانیش فکر میکنی؟ آره صد درصد دیگه به قهرمانیش فکر میکنم حاضری چی کار کنی برای قهرمانی مصر المپیا؟ چه چیزی رو بدی بگیری؟ همین وقت بارزشترینه خب مثلا رازی هم مثلا تو 30 سالگی قهرمان بشم مصر المپیا 30 سالگی قهرمان مصر المپیا بشی من میگم حاضری به خاطر این مقامه چی رو بدی؟ از جونت، از مالت، کدوم از اینا قرار بگذاری ازش که به اونجا برسی؟ سلامتی که مهمتره اگه یه مربی بیاد بگی آقا سلامتی تو باید بدی قهرمان بشی اون وقت چی میگی؟ این ورزش که اینطوریه سلامتیه میدی باز؟ آره میدم خیلی ممنون خدا نگهدار
دیگه اینجوریه بعضی شما. آخه یه ذره واسه تنها واسه خودم نیست. خب یه جور افتخار میشه واسه کشورت. افتخار مثلا میشه افتخار برای کشورت میشه. الگوی خودت... چند تا کوچیکتر از خودم میشه. باشه. خودت و خانوادت چی پس؟ خب اونا رو در نظر بگیم یکی کس... میبرن ها. میبرن واقعا. میبرن. بعد این ویدیو هم دیگه میبرن. آره واقعا. میگه همه چی میدم که قهرمان بشم. مادر بنده خدا دوست داره عروسی تو ببینه، نوشو ببینه. اینا رو نمیخوام. من خودم الان دیگه به ازدواج اینا فکر نمیکنم. فقط میخوام قهرمان. اگه ازدواج کنی دیگه تعطیله قهرمان. اینا دیگه تعطیل. اینا دیدم تو رفیقامو اینا برنامه اجتماعی شده. ازدواج کنی همه چی تعطیل. تعطیل. اون از حسین آقا که سکه پاس کرد. سلام.